قسمت 8. افزایش تنش‌های قومی و ملی‌گرایانه وقتی زخم‌های کهنه باز شدند. سال 1990 خیابان‌های ریگا در لتونی. باد سرد زمستانی پرچم‌های قرمز و سفید لتونی را به اهتزاز درآورده بود. صدای طبل‌ها و شعارهای مردم سکوت خیابان‌های سنگ‌فرش شده را در هم می‌شکست. آنا، دانشجویی 23 ساله، با اشک در چشمهایش به مادرش گفت: مادر بزرگ همیشه از دوران آزادی قبل از شوروی میگفت. حالا ما میتوانیم آن رویا را دوباره زنده کنیم. اما در پشت این صحنه‌های شور و هیجان زخم‌های کهنه‌ای قرار داشت که سالها پنهان شده بودند. جمهوری‌های شوروی با تاریخی پر از تبعید، سرکوب و تغییر مرزها حالا فرصتی پیدا کرده بودند تا صدای خود را بلند کنند. ریشه‌های تاریخی تنش‌ها، زخم‌هایی که التیام نیافتند. سالها قبل در دهه 1930 و 1940 سیاست‌های استالین بسیاری از اقوام را به اجبار تبعید کرد. در طول یک شب هزاران نفر از خانه‌هایشان در کریمه بیرون کشیده و به مناطق دورافتاده قزاقستان فرستاده شدند. این سرنوشت تاتارهای کریمه بود. آبخازها و اوستیایی‌ها، این اقوام بارها شاهد تغییر مرزهای داخلی و نادیده گرفتن هویت قومی خود بودند. جمهوری‌های بالتیک در سال 1940 لتونی، لیتوانی و استونی به طور اجباری به شوروی ضمیمه شدند، در حالی که مردم این مناطق همواره به هویت ملی خود افتخار می‌کردند. این خاطرات تلخ سالها زیر سایه تبلیغات شوروی پنهان شده بود، اما حالا با سیاست‌های گلاسنوست و آزادی بیان زخم‌ها دوباره باز شدند. جنبش‌های استقلال در بالتیک، آزادی یا رویارویی. جمهوری‌های بالتیک پیشتاز جنبش‌های استقلال بودند. در تظاهرات ریگا مردم پرچم‌های قرمز و سفید لتونی را که سالها ممنوع بود با افتخار به اهتزاز درآوردند. سازمان‌هایی مانند جبهه خلق در لتونی و سایودیس در لیتوانی اعتراضات گسترده‌ای را ترتیب دادند. آنا، همان دانشجوی لتونیایی با چهره‌ای پر از اشتیاق و اضطراب، در یک از این تظاهرات‌ها شرکت کرد. او گفت: پدرم همیشه میگفت که آزادی فقط یک رویاست، اما حالا ما آن رویا را لمس می‌کنیم. درگیری‌های خونین در قفقاز، زخم‌هایی تازه. اما در برخی از مناطق شوروی اعتراضات مسالمت‌آمیز جای خود را به درگیری‌های خونین داد. ناگورنو قره‌باغ، منطقه‌ای در آذربایجان که اکثریتی ارمنی داشت، به مرکز یکی از مرگبارترین درگیری‌های قومی تبدیل شد. اعتراضات محلی به سرعت به خشونت کشیده شد. آبخازیا و اوستیای جنوبی در گرجستان، تنش‌ها میان اقوام مختلف به درگیری‌های شدید منجر شد. سورن، یک جوان ارمنی از ناگورنو قره‌باغ میگوید: ما فقط میخواستیم در صلح زندگی کنیم، اما ناگهان برادرم در خیابانها کشته شد. این دیگر سیاست نیست، این زندگی ماست. رشد ناسیونالیسم در آسیای مرکزی، تغییرات آرام اما عمیق. در جمهوری‌های آسیای مرکزی اعتراضات کمتر خشونت‌آمیز بود، اما ناسیونالیسم به سرعت در حال رشد بود. قزاق‌ها، ازبک‌ها و تاجیک‌ها خواستار تغییر زبان رسمی از روسی به زبان‌های محلی خود شدند. بسیاری از روس‌هایی که در این جمهوری‌ها زندگی می‌کردند به دلیل احساس بیگانگی یا فشارهای قومی شروع به ترک این مناطق کردند. اولگا، یک معلم روسی در تاشکند می‌گوید: همسایم که ازبک بود دیگر با من سلام نمی‌کرد. احساس می‌کردم که اینجا دیگر خانه من نیست. واکنش شوروی، دوگانگی گورباچف. در برابر این بحران‌ها گورباچف بین دو راهی قرار داشت. اولیش مذاکره، دومیش سرکوب بود.
اون در بسیار از جمهوری‌ها تلاش کرد از طریق مذاکره و وعده‌های اصلاحات اعتراضات را آرام کند. اما در برخی موارد مانند اعتراضات لیتوانی نیروهای نظامی شوروی به کار گرفته شدند و 10 نفر را کشتند. این تناقض در رفتار گورباچف باعث شد او حمایت هیچ کدام از طرفها را به دست نیاورد. یک سیاستمدار لیتوانیایی میگوید گورباچف میخواست ما را راضی کند اما نمیتوانست. او از ما میترسید و از مسکو هم میترسید. پیامدهای اجتماعی، شکافهای عمیق‌تر. این بحران‌ها نه تنها سیاسی بلکه اجتماعی و روانی نیز بودند. بسیاری از خانواده‌ها که اعضای آنها از قومیت‌های مختلف بودند از هم جدا شدند. مردم به حکومت مرکزی و حتی به همسایگان خود بی‌اعتماد شدند. مارینا، یک پرستار در تفلیس، میگوید ما دیگر به هیچ کس اعتماد نداریم. نمیدانیم که فردا چه اتفاقی خواهد افتاد. پایانی تلخ برای یک رویا. تا سال 1991 جمهوری‌های شوروی یکی پس از دیگری اعلام استقلال کردند. تلاش‌های گورباچف برای حفظ اتحاد به نتیجه نرسید. آنا، همان دانشجوی لتونیایی، میگوید ما آزادیمان را به دست آوردیم اما میدانم که برای مردم روسیه این به معنای پایان رویای شوروی بود. در قسمت بعدی چگونه کودتای اوت 1991 آخرین ضربه را به اتحاد جماهیر شوروی وارد کرد. منتظر باشید.